أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. در آیات قبلی که ما شما خواندیم، آیات 82 سوره مائده، به یک موضوع اساسی اعتقادی بر ما شما الله متعال اشاره کرد و ای که شما مسلمان ها متأثر نشین به آنچه که مردمای بیدین میکنن. فرق است در بین کافرها چند طبقه هستند: کسایی که مشرک هستند و کسانی که یهود هستند، چون کفر از اینا کفر عنادی هست. از اینا شما بسیار سخنای زشت میشنوین و اینا بسیار عداوت و دشمنی بزرگ به همراه شما دارن. و این عداوت و دشمنی مشرکا و یهودیا این تنها بر شما نبوده، به تمام پیغمبرا و تمام دعوتگرای اسلام بوده. در بین اهل کتابی که نصرانی هستند، بین از اینا هم مردمای زشتی هستند، لکن اغلب از اینا مردمای خوبی هستند که اینا چون دالین در قرآن گفته شده است و اینا به بدعت ها مبتلا هستند. بسیاری وقتا کسایی که به بدعت ها مبتلا می باشند، اینا یک عیبشان این هست که اونا جاهل هستند از حق. پس وقتی که برشان آیات قرآن گفته میشه و دین برشان معرفی میشه، باز اینا از امون جهل خود دور میشن. و چون انسانهای جاهل بسیاری وقتا بدعتکارا بسیاری بدعتها را به اساس چی میکنن؟ به اساس جهل میکنن، بیخبری میکنن، خودش مخلص میباشه. نصرانی ها که هستن اکثریتشان مخلص هستن، کسایی که مثلا با یهودیت و شرک مثل مشرکین نشدن، اینا به اساس محبت افراطی به پیغمبر این کارا را میکنن. اینا فکر میکنن که اگر ما پیغمبر مجسمهش جور بکنیم یا به قبر پیغمبر سجده بکنیم یا بر از اون نظر ببریم یا قربانی ببریم یا به مجسمه ها توسل بکنیم، با قبرها توسل بکنیم، البته کار خوب است. از این خاطر الله متعال میگه که اینا که هستن یا بر شما نزدیک هستن، اینا را بفهمانین، حق برشان بیان کنین. به می خاطر بسیاری از اینا را ببینین مسلمان میشه و بسیاری کسا را ببینین حتی در بین مسلمان ها در بدعت ها مبتلا می باشن، چون اخلاص دارن. وقتی برشان حق برسن، آیات قرآن بفهمن، احادیث رسول الله صلی الله علیه و بفهمن، بازیا پس چی میشن؟ اصلاح میشن. و اذا سمعوا، الله متعال میگه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم، امی بدعتکارای نصرانی که بدعتشان سبب شده که اینا عیسی مسیح علیه السلام صفات الوهیت میتن، ربوبیت میتن، الله متعال میگه و اذا، و هنگامی که سمعوا بشنوند، امی اهل کتاب نصرانی ها، ما انزل الی الرسول، آنچه که نازل شده بر رسول الله صلی الله علیه و سلم، ترا میبینی که اعینهم، میبینی که چشمهایشان تفیض جاری می باشه من الدمع، از اشک، مما عرفوا من الحق، به خاطر که اینا دانستن چی را؟ حق را. یقولون، میگوین ربنا، ای پروردگار ما، آمنا، ما ایمان آوردیم، فاکتبنا مع الشاهدین، پس بنویس ما را در جمله شاهدان. و همین مردمای بدعتکار نصرانی باز چی میگن؟ و ما لنا، چی شده ما را که لا نؤمنو، ایمان نبیاوریم بالله، به الله، و ما جاءنا من الحق، و آنچه که بر ما از حق آمده، و نطمع، و ما امید میکنیم ان یدخلنا ربنا، ای که داخل کنه ما را پروردگار ما، مع القوم الصالحین، به امرای قوم صالحان و راستکاران، چون اینا اشتباه کردن و به غلطی رفتن. پس الله متعال میگه فاثابهم الله بما قالوا، پس الله متعال پاداش میته، ثواب میته اینا را، بما قالوا، به آنچه که گفتن. اول اینا را مستفید از نعمت ایمان میسازه، چرا انسانهای مخلص مجردی که برشان حق رسید به حق تسلیم میشه، ولو که نظر به عادات و تقالید چی شدن؟ متأثر به بعضی از بدعت ها شدن.
الله متعال میگه بر از اینا پاداششان میده که در دنیا نعمت ایمان است و در آخرت جنات، الله متعال بر از اینا جنت های را میده، باغ های را میده که تجری جاری می باشه من تحت الانهار، به زیر آن جویبارها، خالدین فیها و در اینجا همیشه می باشه. و ذالک و این هست جزاء المحسنین، جزای انسان های محسن. انسان های محسن و نیکوکار کدام مردم ها هستند که مجرد برشان حق معلوم میشه باز در مقابل حق استادگی نمیکنن بلکه حق قبول میکنن. اما کسای دیگه هستن که باز اونا با کفر خود اصرار میکنن، والذین کفروا، و کسانی که کافر شدن و کذبوا بآیاتنا، باز آیات ما را الله متعال میگه قرآن تکذیب میکنن، احادیث رسول الله صلی الله علیه و تکذیب میکنن، با اساس هر فکری که باشه اینا تکذیب بکنن، اولئک اصحاب النار، باز اینا اصحاب الجحیم هستن، اینا اصحاب جهنم هستن. موضوع دیگه که چی هست؟ موضوع دیگه که مسئله اعتقادی بسیار مهم است و او چی هست که یک تعداد از اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم تو فکر میکردن که ما اگر بعض نعمتها را نخوریم این تقوا هست، بعضی از چیزهای حلال و پاک ما از او استفاده نکنیم این تقوا هست. الله متعال میگه نه، حرام کردن حلال بالایتان این چیز این تقوا نیست. یا ایها الذین آمنوا ای مؤمنان لا تحرموا، حرام نگردانید طیبات، او چیزهای پاک را که طیباتی چیزهای پاکی، ما آن چیزهای پاکی که احل الله لکم که الله متعال او را بر شما حلال گردانیده است. ولا تعتدوا، اینا کسایی که حلال الله را حرام میکنن این تجاوز است به شریعت الله. بعضی کساست که مثلا ما گوشت گوسفند نمیخورم مگه بخورم باز چی میشه؟ تقوای ما کم میشه. رسول الله صلی الله علیه و آله ران گوسفند برش کباب کردن آوردن خورد، آیا تقوای تو از تقوای رسول الله صلی الله علیه و بیشتر است؟ بعضی کسا میگه من ازدواج نمیکنم، اگر من ازدواج بکنم باز تقوای ما کم میشه. رسول الله صلی الله علیه و آله 9 خانم داشت، خیلی تقوا نداشت. یعنی تو قدر خدا برتریت میدی که از پیغمبر الله کردن. بعضی کسا میگه که من به طول سال روزه میگیرم هیچ افطار نمیکنم، این تقوا هست. الله میگه این تقوا نیست. بعضی کسا میگه من ترک دنیا میکنم، هیچ در دنیا با خوب و بد خلق جهان کار نداریم، نه امر بالمعروف میکنم نه نهی از منکر میکنم، من هیچ سر و کار ندارم. هر کس که حکومت کرد کافر کرد، هر چیز کرد کافر آمد، من هیچ غرض ندارم، قرار در کنجا هستم عبادت خدا میکنم. الله متعال میگه که نیست. وقتی که تو ترک دنیا را میکنی به ضد آیات قرآن عمل کردی. چرا الله میگه بگوین که ربنا آتنا فی الدنیا حسنه. حسنه دنیا چی است؟ که قدرت سیاسی جهانی به دست مسلمان ها باشه. و اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم برای بعد از گرفتن خلافت جهانی کار میکردن. اینی جاعل فی الارض خلیفه، این میگه تطبیق بکنین، نه ای که شما ترک دنیا میکنین. الله متعال میره میگه که ولا تعتدوا، تجاوز نکنین، حلال الله را سرتان حرام نکنین. ان الله لا يحب المعتدین، این کسایی که تجاوز میکنن، ترک دنیا میکنن، لباس حلال نمیپوشن، برهنه میگردن. الله میگه ستر عورت بکن. ولا فلانی نفر 40 سال برهنه میگشت، این الله دوست نداره، این ولی الله نیست. مشکل در افغانستان است اگر یک نفر خدا برهنه کرده گوشه شیش رحمت یا مثلا تنبور زد یا دول زد، بازی را میگن بسیار ولی خداست. او ولی الله نیست، او دشمن الله است. الله میگه ان الله لا يحب المعتدین. الله میگه عورت تپد کو، عورت خدا نشان میده. پس الله اینا را دوست ندارن، انسان های تجاوزکار را، کسانی که حدود الله را تجاوز میکنن. و کلوا و بخورید مما رزقکم الله، آنچه را که الله بر شما رزق کرده، حلالا طیبا، ام حلال است ام پاک است. چرا این نعمتهای حلال الله را سرتان حرام میکنین؟ واتقوا الله، لکن شما تقوا بکنین. تقوای الهی چی است؟ تقوای حقیقی هست. پس در آیت 88 سوره مائده الله متعال میگه و کلوا و بخورید مما رزقکم الله، آنچه را که الله متعال بر شما رزق کرده. الله این رزق کرده، الله متعال حلال است، حلال بخورین، از پیسه حرام نخورین، طیبا پاک بخورین، غذاهای یا حیواناتی که ذبح نشدن او را نخورین، چیزهای پاک بخورین. در پالوی از که شما چیزهای پاک خوب الله را میخورین، باز واتقوا الله، تقوا هم بکنین.
اینجا باز تقوا حاصل میشه. الذی انتم به مؤمنین، به اون چیزایی که شما ایمان آوردین. موضوع دیگه که است مسئله قسم است. ما و شما میفهمیم که یکی قسم توحیدی هست و یکی قسم شرکی. در اصل قسم دو قسم است. یکی قسم توحیدی هست که انسان والله بالله تالله که به نام الله میگه، قسم به الله هست، این قسم توحیدی میگه. و قسم شرکی کدام یکی است؟ من اقسم بغیر الله فقط اشرک، کسی که قسم یاد میکنه به غیر از نام الله، به سرت قسم است، به مادر پیغمبر قسم است، به پیر قسم است، به پیغمبر قسم است، به ملائکه قسم است، این کلش قسم های شرکی هست. پس قسم توحیدی به نام الله میشه و قسم شرکی به نام غیر الله میشه. آل این قسم توحیدی که از بازی علما تقسیم میکنن که یکی قسم چی هست؟ قسم توحیدی هست که انسان به نام الله یاد میکنه، لکن این باز اقسام مختلف داره. یک قسمش اینجا بیان میکنه، یکی قسم لغو هست. لا یؤاخذکم الله باللغو فی ایمانکم، الله متعال شما را مؤاخذه نمیکنه به قسم های لغو. قسم های لغو چی است که انسان در بعض کسا در زبانش متشیشته میگه کجا رفته بودی؟ والله خانه رفته بودم، والله فلانی جای رفتم. این لغو گفته میشه، چرا این نیت قلبی نداره و قصد قسم نداره، اما تو در زبان شیشته. ولکن یؤاخذکم، لکن الله متعال شما را مؤاخذه میکنن بما عقدتم الایمان، باز او قسمی را که شما عقد کردین. مثلا یک نفر قسم میخورم که من فلانی کار نکنم، اینال اینجا این وقتی که میگه من قسم میخورم فلانی کار نکنم، در اینجا چی کرده؟ یه عقد کرده، یک قسم. اینال اگر این قسم باز این مشکنانه، سر از چی میشه؟ فکفارته، ای باید باز کفاره بده، که کفاری از این قسمش چی است؟ اطعام 10 مساکین، که بر 10 مسکین غذا بده، من اوسط ما تطعمون، از متوسط ترین غذایی که شما خودتان غذا میخورین، آنچه که خودتان تطعمون میخورین یا طعام میتین، از اون متوسطش بر 10 نفر فقیر کفاره امی قسمتانه بتین. اهلیکم، فقرا مسکینا از خانواده تان باشه، یا چی برشان بتین اگر غذا نمیتین، او کسوتهم، یا بر 10 نفر لباس بتین، او تحریر رقبتن، اگر باز وقت باشه که غلامی گپا باشه، باز شما یک غلامی را چی کنین؟ آزاد کنین، یک برده. فمن لم یجد، پس اگر کسی این چیزها را نیافت، نه لباس یافت، نه غذا یافت، نه کدام غلام یافت که را آزاد بکنه، توانایی پولی نداشت، فصیام 3 ایام، باز این شخص 3 روز روزه بگیره. ذالک، اینمی کفارت ایمانکم، کفاره قسم های شماست. اذا حلفتم، وقتی که شما قسم خوردید که من در آینده این کار نمیکنم. واحفظوا، و حفظ کنید ایمانکم، قسم هایتان را. کذالک، این چنین یبین الله لکم آیاته، بیان میکنه الله متعال آیاتش را، احکامش را، لعلکم تشکرون، شما شکر بکنید. اما اگر کسی قسم به گذشته میخوره که قسم به الله است که ما فلانی کار نکردیم، اگر باز نکرده باشه هیچ، اما اگر کرده باشه باز او قسم است که باز او را باید توبه بکنه، چرا او بسیار چی است؟ قسم خطرناک است. خب دیگه از موضوعات اعتقادی بسیار خطرناک چی هست؟ شرک و شیطانی بودن تقدیم چیزهای به نام مخلوقات، مثل نظر گرفتن به نام مخلوقات است، به نام بت‌ها هست، به نام سنگ‌هایی که به نام از این مخلوقات نصب شده بود، و همچنان شرک و شیطانی بودن فالبینی را بیان میکنه. یک موضوع. موضوع دیگه حرمت شراب و قمار است. الله متعال میگه که یا ایها الذین آمنوا، ای مؤمنان، انما الخمر، یقین داشته باشین که خمر، شراب، یعنی هر چیزی که عقل شما را میبره. خمر آنچه که عقل چی میکنه؟ میپوشانه، چیزهایی که نوشابه هایی که عقل انسان را میپوشانه، تمام به هر نامی که باشه، آله به صدها نام ماندن. حتی بعضی اوقات میگه من خب بیر می نوشم. رسول الله صلی الله علیه و سلم میگه که وقتی چیزی که زیادش نشاور بود، خوردن کمش هم حرام است. حالا اگر مثلا یک نفر نیم گلاس شراب میخوره نشه میشه، بنابراین این شراب، هر نوشابه که نیم گلاس شیده نشه میسازه حرام است، یک قطره از او هم چی است؟ حرام است.
اگر یک قطره از او را در عطر هم میپرته، اما عطر هم حرام است که از او استفاده بکنی. الله متعال میگه انما الخمر، یقین داشته باشین که نوشابه های الکلی که اونان شهاور هستند، و المیسر و همچنان قمار با انواع مختلفش میشه. چی توسط دانگک های کمسایی شود ای هم قمار است، توسط قطعه وقتی که قطعه بازی میشه ای هم قمار است، لدو که آل کمسایی رو به شکل ازی ساختن ای هم حرام است، در میسر داخل میشه. همچنان اگر کسی سر فوتبال و والیبال هم قمار میزنه ای هم قمار است، حتی خریدن تکتای لاتری ای هم قمار است. الله متعال میگه والمیسر و تمام انواع قمارها، والانصاب، و دیگه چی؟ سنگ هایی که بوده برای بتها نصب میکردن. بعضی سنگ ها می بود نوشته میرفتن پیش از این سنگ ها و تعظیم میکردن، رکوع میکردن، نظر میکردن، ایوان بر از او ذبح میکردن، پیش بتها و قبرها رو نصب میکردن و باز مردم میرفتن دو سنگ ها دست و پای خودم میشقیدن برام از اینکه ما را شفا بده، و یا پیش از او حیوانات ذبح میکردن و یا بالا از امود سنگ ها و همو چیزها نظرهای شرکی خودم میگذاشتن. والازلام، و چهارمی چیز چی است؟ ازلام تیرهای فالبینی بود که در درس گذشته هم شما گفتیم که یک ظرفک هم میگرفتن، در بین از او 3 دانه تیر می بود. در یک تیر میگفت بکوی کاره، یک تیر میگفت نکوی کاره، یک تیر دیگه هم تو به چیز میماند. بناهن کسی که سفر میکرد یا کدام کار را میکرد باز میرفت از این تیرها را بالا میکرد، یعنی به این عقیده که این تیر علم غیب داره، عالم الغیب است، بر من میگه برو نرو، خوب است نیست. این چوب چی را میفهمه؟ الله متعال میگه اینمی شراب، قمار، همین سنگ های نصب شده و نظرهایش، وال ازلام، و اینمی تیرهای فالبینی. چی فالبینی؟ که فال حافظ باشه، بعضی کسا که پرندگک ها میکنه، یعنی که پرنده عالم غیب است، یا حافظ شیرازی عالم غیب است. اگه ایره کشید باز برای من میگه که این تو زندگیت خوب است، تو زندگیت خراب است. صفت علم غیب الله را اگر به این پرنده هم بیتی در شرک در صفات داخل میشی، و اگر برای حافظ هم بیتی، بعضی ها میگه فال حافظ است، بعضی کتاب ها رو آواز میکنه باش من یک فال ببینم. پس اینی کلش این فال بینی ها که توسط کتاب های هندوها میشه، یا توسط کتاب های یهودی ها میشه، یا توسط کتاب های تاویز نویسی که یهود و نصارا و مشرکین ایره نوشته کرده، فال میبینن. این کل ازی که از چی هسته؟ الله متعال میگه کل ازی ها رجس هستن، پلیتی هستن. چی پلیتی اعتقادی باشه، چی پلیتی در زندگی اجتماعی باشه. من عمل شیطان، این هر 4 کار شیطان است، کار انسان مؤمن نیست. یا شیطان انسانی ایره تشویق میکنه و یا هم شیطان جنهی. من عمل شیطان فاجتنبوه، الله متعال میگه از شراب خوردن، از خرید و فروشش، از تجارتش، از چیزهای نشباب، هر چیزی که نشاور است ولو که نسوار باشه، والمیسر، و همچنان از قمار ولو که در موبایل باشه، ولو که توسط لاتری باشه، از یا چی کنین؟ و دیگه از این فال بینیه که ولو به هر کتابی باشه فال بینی، و یا هم چی است؟ نظرهای مشرکانه ولو به نام هر مخلوقی که باشه و پیش هر سنگ و نصب شدگی که باشه، این کلش میگه الله متعال میگه از این اجتناب بکنین. اگر اجتناب کنین باز چی میشیم؟ لعلکم تفلحون، باز شاید که با توبه و اجتناب از این کارا شما فلاح و کامیابی نصیبتان شود. و اگر نه که این کارا میکنین مستحق کامیابی این مردم نیستن. چرا؟ فلاح الله قید کرد در اجتناب از امور. الله متعال میگه که علت تحریم خمر و میسر چی بود؟ این شراب و این قمار چی نتیجه زشت داره که الله متعال ما رضی منع کرده؟ الله متعال میگه انما یرید الشیطان، یقینا که شیطان اراده کرده، ان یوقع بینکم، همین شیطان های انسانی که ایره تشویق میکنن، شیطان 2 قسم است، من الجنة و الناس. همین شیطان ها چی اراده کردن؟ اینا میخواهن ان یوقع، که بیاندازد، بینکم، در بین شما، العداوت، دشمنی را، والبغضاء، و کینه را، دشمنی ظاهری، والبغضاء، و بغض و عداوت داخلی را در قلبهای شما پرته. توسط چی؟ فی الخمر والمیسر، در امی شراب و نوشابه های الکلی، والمیسر، و همچنان دمی قمارها. نتیجه شراب خوری و قمار چی است؟ عداوت و بغضا هست، دشمنی و بغض و کینه هست. و یصدکم، و اینا مانع میشن شما را،
عن ذکر الله و عن الصلاة، اینا مانع میشن از ذکر الله و از نماز. یا چی میکنن؟ کسی که قمار میزنه باز نماز خوانده نمیتونه، قمار بازه اجازه نمیده قمارش که چی کنه؟ که باز نماز بخونه، چندین نمازش قضا میشه. و همچنان شراب خور نماز خوانده نمیتونه، وقتی که چاش دیگر شراب خورد نشه میشه تا خفتن یک وقت ببینی که هفته و برآمد خیسته. پس الله متعال میگه از عبادت الله شما را دور میکنه، از یاد الله دور میکنه و بسیاری وقتا در حالت قمار و در حالت نشه حتی کلمات کفری میگن که اینا کافر میشه و خانمایشان سرشان طلاق میشن و باز پسان میخیزه که صاحب من اشتباه کردم، غلطی کردم. فهل انتم منتهون، الله متعال میگه آیا شما ترک میکنین، اعلام میتین یا نمیتین؟ اگر نمیتین شما مسلمان واقعی نیستین، دروغ میگین که من مسلمان هستم. الله متعال میگه که شما پیروی از قرآن و سنت بکنین و اطیع الله، شما اطاعت از الله بکنین در تطبیق آیات قرآن عظیم شان، و اطیع الرسول، و شما اطاعت از رسول الله صلی الله علیه و سلم بکنین در تطبیق احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم. و کسایی که میگن ما ایش قبول داریم ایش قبول نداریم، الله متعال میگه واحذروا، بترسین از اینکه شما مخالفت با قرآن بکنین یا مخالفت با سنت های رسول الله صلی الله علیه و سلم بکنین به بهانه های مختلف که رواج معاصر است، تقلید معاصر است، مذهب معاصر است، دین معاصر است، حزب ما چطور است، به هر سخنی که تو مخالفت با آیات قرآن میکنی و با احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم میکنی، الله متعال میگه تو از اطاعت ما خارج شدی. چرا الله میگه و اطیع الله و اطیع الرسول، و اطاعت از رسول الله صلی الله علیه و سلم بکنین و بترسین از اینکه اطاعت از الله و رسول نکنین. فان تولیتم، پس اگر شما رو گشتاندین، فعلموا، از قرآن رو گشتاندین، قرآن قرار وسیله ساختین که فقط در فرق آرسایتان بگیرین، در دوره های اسقاط او را بگردانین، اما دیگه قرآن فراموش کنین، ترجمه قرآن ندارین، تفسیر قرآن ندارین، در مجلس قرآن اشتراک نمیکنین، صحیح بخاری را نمیشناسین، احادیث پیغمبر را نمیخوانین، باز به ضد از او سخن هم میگین دیگه. فان تولیتم، اگر شما رو بگردانین از قرآن و سنت، فعلموا، پس بدانین که انما علی رسولنا، وظیفه پیغمبر ما و وظیفه دعوتگرایی که کار پیغمبر را میکنه چی است؟ انما علی رسولنا البلاغ المبین است، که تبلیغ میکنه آشکارا آیات و احادیث میگن. ای که شما بازی نمیگیرین، این دیگه کار شما هست و شما خودتان از اطاعت الله خارج شدین. اگر کسی مثلا قبلا شراب خورده و نمیفهمید، حکم برش بیان شد، الله متعال میگه لیس علی الذین آمنوا و عملوا الصالحات، نیست گناه بالای کسانی که ایمان دارن و اعمال صالحه. چی نیست؟ گناه نیست فیما طعموا، آنچه از شراب طمع کردن یا طعم کردن و خوردن، اذا ما اتقوا و آمنوا، وقتی که بعد از تقوا میکنن و ایمان میارن و اعمال صالحه میکنن و توبه میکنن. پس الله متعال او سابقه هایشان را برشان میبخشه. ثم اتقوا، باز تقوا میکنن، و آمنوا، و ایمان یقین حقیقی میکنن. ثم اتقوا، باز تقوا میکنن. یعنی الله متعال میگه که یا باز دیگه به این اعمال هیچ نزدیک نمیشن، تقوا میکنن. و احسن، و الله متعال میگه احسان و نیکی بکنین. والله یحب المحسنین، الله متعال انسانهای محسن دوست داره. محسن کی هست؟ کسی است که باطل نمیفهمید در باطل مبتلا بود، شرک نمیفهمید در شرک مبتلا بود، کفر نمیفهمید در کفر مبتلا بود، بدعت نمیفهمید در بدعت مبتلا بود، محبت قرآن نمیفهمید در بیادبی با قرآن مبتلا بود، محبت سنت رسول الله صلی الله علیه و آله نمیفهمید، مخالفت با سنت میکرد. حالی که فهمید از این اشتباهات خود دور میکنه، این محسن و نیکوکار است. و یا هم به بعضی از گناه های مثل شراب و مثل قمار و یپا مبتلا بود، وقتی که حق فهمید توبه کرد، الله متعال میگه باز این مردم ها را الله دوست دارم، چون اینا وقتی برشان حق رسید فوراً به حق چی میشن؟ تسلیم میشن. این محسن میگن. یا ایها الذین آمنو، ببینن اینجا یک گپ دیگه هست، یک موضوع اعتقادی رو میگن. دو چیز الله متعال مقایسه میکنه، امتحان اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم
و امتحان مردمای سبتی که ماهیگیری، اونا منع شدن از ماهیگیری، چل جور کردن، لعنت الله سرشان شد و به شادی ها مبدل شدن. اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم مثل از این امتحان شدن، برشان گفت که شما چی نکنین؟ شکار نکنین. وقتی که گفت شکار نکنین، در یکی از غزوات ناروان بودن، وقتی برشان گفت شکار نکنین، اینا فوراً شکار گپا را ترک کردن. الله متعال باز میگه لقد رضی الله عن المؤمنین، الله از صحابه راضی شد. چرا؟ چال و چالبازی صحابه نداشتن. یا ایها الذین آمنو در آیت 94 همین موضوع را الله بیان میکنه، ای مؤمنان لیبلونکم الله، حتما امتحان میکند الله شما را به شیء من الصید، در چیز از شکار، تناله ایدیکم که دستای شما او را به دست میارن، یعنی با دستان شما این شکارها را میکنین، و رماحکم و یا هم شما شکار میکنین توسط تیر و کمانتان. ابن عباس رضی الله عنهما میگه که ایدی که شکار میکنن، دستا شکار میکنن، میگه چی است؟ حیوانات کوچک و خرد است از شکارها، و توسط رماح امو حیوانات بزرگ. لیعلم الله، تا معلوم کند الله متعال، من یخافه بالغیب، که کی واقعا در غیب از الله میترسه، در احکام الله چال و فریبکاری نمیکنه. فمن اعتدى بعد ذلك، پس کسی که بعد از این تجاوز بکنه، فله عذاب علیم، الله متعال بر از او عذاب دردناک میته. این امتحان چی بود؟ مثل امتحان ماهیگیرا بود. چه قسم؟ در میگه این آیت قرآن در سال عام الحدیبیه، در سال نازل شد که همون صلح حدیبیه شده بود. میگه وقتی که احرام بس رسول الله صلی الله علیه و سلم و تقریبا 1400 نفر بودن همراه رسول الله صلی الله علیه و سلم، ابوبکر، عمر، عثمان، علی، سایر مهاجرین و انصار، صحابه همراه رسول الله صلی الله علیه و سلم بودن، یا احرام بسته کردن به عمره از ذوالحلیفه. ذوالحلیفه که در راه مدینه منوره است. و میگه نبی صلی الله علیه و سلم عثمان رضی الله عنه را به اهل مکه منیس سفیر خود روان کرد، و رسول الله صلی الله علیه و سلم که تا بر از اونا بگه که رسول الله صلی الله علیه و سلم میخواد که بیت الله شریف زیارت بکنه. اونا چشته بودن، منتظر عثمان رضی الله عنه بودن که میگه حیوانات اما تا پیششان میامد، میگه نزدیک میامد. علما میگه فکانت وحوش البحر و الطیور تأتی الیه من کل فج، از هر طرف میامد. امتحان الله که سر انسان بیایه، باز چی میشه؟ از هر طرف، مثل که سر ماهیگیرا میگه ماهی‌ها میامد کلای خدا بالا میکردن. امتحان است. آلیگه برازیه امی پرنده ها و حیوانات در صحابه چی میامدن؟ میگه نزدیک میامد. اونجا بید که اوه این پرنده رسنگ، اوه چی خوب، اون گزلنگ، اون قطان، اون فلانی، کل از یه سبب قدر میگه حیوانات هم تو پیش از یان نزدیک میامدن. چی از امتحان الهی بود. فنزلت هذه الآیه، میگه آیت قرآن نازل شد که یا ایها الذین آمنوا لیبلونکم الله بشیء من الصید. باز الله متعال گفت که الله متعال شما را به این شکار که در حالت احرام هستین، سرتان حرام است، احتیاط کنین. در حالی که اینا حرکت کرده بودن، مسافر بودن، اینا هم در اون منطقه دشت حدیبیه بودن و در اینجا مثلا اینا هم گشنه بودن، سفر کرده بودن. متوجه هستین؟ یعنی امتحان الهی یک دفعه سر انسان دمی حالت میه و یک دفعه کل چیزای دنیایی سرت میه که الله امتحان میکنه که باشی بنده من چطور میشه. سر دعوتگرای اسلام که سال کنی، دعوتگرها را ببینی، بعضی دعوتگراست که اول چقدر خوب دعوتگر میباشه، اما همین آیت قرآن سر خود تطبیق نمیکنه. کسایی که سر ماهیگیرا چه قسم امتحان آمد، کسایی که سر از صحابی رسول الله صلی الله علیه و آله در صلح حدیبیه چه قسم آمد، ماهیگیرا شکست خوردن، شادی و قرده و خنازیر از پیشان جور شد. اصحاب رسول الله صلی الله علیه و آله باز بعد از همین سرشان آیت قرآن آمد که لقد رضی الله عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجره، باز برشان تحت شجره رو گفت، فهمیده که بیعت همراه رسول الله صلی الله علیه و آله کردن. این حال رسول الله صلی الله علیه و آله اصحاب رسول الله صلی الله علیه و آله نجات پیدا کردن و اهل سبت که چال و فریبکاری کردن در غضب الله گرفتار شدن و از پیش از اینا قرده و خنازیر جور شد. الله متعال میگه سر شما همه امتحانات میایه. بسیاری وقتا یک دعوتگر مسلمان ببینه اول بسیار اخلاص میداشته باشه، بسیار خوب دعوت میکنه، خوب ست میکنه، پس آن که سرش امتحانات آمد، وقتی که یک کافر یا یک بیدین آمد برش گفت بگی کیل موتر بگی، یعنی موتر $50,000
بگینی خانگاه که مثلا 5 منزله، بگینی بکسک دلار، باز که سعی کنی که امی دعوتگر از دعوت به اسلام به چی شروع میکنه؟ به دعوت به شرک و دوستی با کفار و محبت با کفار شروع میکنه. این درس است برای تمام مسلمان ها که متوجه باشن که شما در اینی امتحانات الهی، یک نفر بینی خوب با اخلاص است، یک وقتی که برش یک وظیفه خوب آمد لوکس خطرناک خارجی پیدا شد، موتورای لوکس، باز که سهل کنی که این صاحب رویش این کل چیز واره گشته، نان روت سیلو واره رویش کتش شده و صاحب کلیش هم سعی کنی و اندامش هم سعی کنی، اوه تو هم فلانی نفر نبودی، قاری صاحب فلانی نبودی، مولانا صاحب فلانی نبودی، ولی صاحب بدم آل چی شدی؟ فرعون صاحب فلانی جور شده از پیش از انا لله و انا الیه راجعون. یا ایها الذین آمنوا ای مؤمنان لا تقتلوا الصید، شما به قتل نرسانین چی را؟ صید شکار و انتم حرم، در حالی که شما در چی باشین؟ در حرم یا محرم باشین، در حالت احرام باشین. و من قتله منکم، و هر کسی که قتل بکند منکم امی حیوانات را، منکم از شما، متعمدا قصدا، اگر الله متعال برشان اگر چی یک راه را هم باز گذاشته، فجزاء، اگر کسی کار میکنه فجزاء، پس بر ازی جزایش چی است؟ مثل ما قتل، مثل امو حیوانی که او را ذبح کرده یا قتل کرده یا شکار کرده، من النعم، از حیوانات، یحکم به، حکم میکنن به با آن، ذو عدل منکم، یک مردمایی که صاحب عدالت هستن. مثلا اگر آو را شکار کردی، در مقابل آو وال اگر آجیا میرن شکار میکنن، باز میگه آو مثل بز وارث یک دونه بز وازش بده، اگر کفتر کرد امیر هدیم بالغ الکعبه، باز اینا امیر مثل هدیه ور روان میکنن به کجا؟ به کعبه شریف. او کفاره، یا کفاره میتن، کفاره چی میباشد؟ طعام و مساکین، چند مسکین غذا میتن. او عدل ذلک، یا مساوی به میر چیزها، صیامن، روزه، لیذوق، تا بچشد وبال امره، جزای امو کار خود را. عفا الله عما سلف، عفا کرد الله متعال آنچه گذشت. و من عاد، و هر کسی که دوباره برگردد، فینتقم الله منه، باز الله از پیش از او انتقام میگیره. والله عزیز ذو انتقام، والله متعال بسیار غالب است، ذو انتقام، صاحب انتقام است، یعنی خوب انتقام گیرنده هست. احل لکم، الله متعال میگه حلال است برای شما. چی برای شما حلال است؟ یعنی کسی که در حالت احرام باشه. صید البحر، مثلا اگر کسی از طریق بحر سفر میکنه و احرام پوشیده است، برای شکارهای بحری حلال است، یعنی اگه ماهی گپا میگیره و میخوره و پروا نداره. و طعامه متاع لکم، و غذایش متاع است، یک متاع است لکم برای شما، امی غذاهای بحری. وللسیارة، و برای کسایی که مرور میکنن، سیر و حرکت میکنند. و حرم علیکم، و حرام شده بالای شما، صید البر، شکار خشکه، یکی بحر است یکی بر، از بحر اجازه است، از بر خشکه چی است؟ نارواست. ما دمتم حرما، تا چه وقت؟ تا زمانی که یعنی مدت دوامیکم، ما دمتم یعنی مدت دوامتان که شما چی هستین؟ حرم هستین، یعنی در حالت احرام هستین. واتقوا الله، و بترسید از الله متعال، الذی، او ذاتی که الیه تحشرون، به سوی از او حشر کرده میشوید. دیگه چی هست؟ حالا بعضی کسای دیگه میگه پیدا میشه که سر کعبه و سر رفتن به بیت الله شریف و حج رفتن ایگه پا انتقاد میکنن، این هم عادت کافرها و مرتدها و بیدینا هست. الله متعال میگه این شاعر الله هست. اتو نمیشه که ما حج نمیریم حج به خاطر از اینکه ما خیرات بدیم. زکات الله ده حکم خدا داره، سر پولدار هر سال زکات است، بته زکات و در طول عمر یک مرتبه حج است. بعضی کسا تبلیغات ضد دین میکنن. الله متعال میگه که کعبه و مناسک از شعائر اسلامی است. و من یعظم شعائر الله فانها من تقوى القلوب، کسی که تعظیم از این میکنه با تقوا هست، کسی که نمیکنه بیدین است. جعل الله الکعبه، گردانیده است الله متعال کعبه شریف را، البیت الحرام، خانه دارای حرمت، که در اونجا چیزها چی است؟ بسیار حرمت زیاد دارد. قیاما، که قائم شده هست، للناس، برای مردم، یعنی این جور شده هست برای چی؟ برای مردم که در اینجا عبادت بکنه. همچنان و شهر الحرام، و ماهای حرام، والهدیه، و همچنان هدیه که به خاطر امو مراسم به بیت الله شریف فرستاده میشه. والقلائد، و حیواناتی که نشانی میشن به خاطر فرستادن به بیت الله شریف. ذلک لتعلموا، به خاطر چی است؟ تا که شما بفهمیم که ان الله، یقین که الله، یعلم ما فی السماوات و ما فی الارض، که الله عالم است با آنچه که در آسمان ها و زمین است. ببینید کعبه شریف چطور الله متعال جایی که خشکه بود، صحرا بود، حتی مردم اونجا زندگی کردن نمیتونست، از او الله متعال یک مرکز بسیار لوکس که تمام خوردنی ها و میوه های جهان در اونجا یافت میشه.
تا که مردم چی بفهمن که سعی کنن که الله رازق است، رزاق است، عالم است، میفهمه که ما فی السماوات آنچه در آسمان هاست و ما فی الارض و آنچه که در زمین است و ان الله بكل شیء علیم و یقینا که الله متعال به هر چیز بسیار عالم است. اعلموا بدانید ای مردم، کسی که چی میکنه؟ توهین و تحقیر میکنه در مورد چی؟ شعائر الله. الله متعال باز اونا را سخت عذاب میکند. اعلموا بدانید ان الله یقینا که الله متعال شدید العقاب بسیار شدید و سخت عقوبت کننده هست. و ان الله غفور رحیم و یقین داشته باشید که الله متعال غفور بسیار بخشاینده هست، مغفرت کننده گناهان است، رحیم بسیار مهربان است. وقتی که چی میشه؟ آل رسول الله صلی الله علیه و آله وقتی که بعضی مردم بیادبی ها میکردن، مسلمان ها بسیار جگرخون میشدن. الله متعال گفت که ای رسول الله صلی الله علیه و آله تو با مسلمان های دیگه جگرخون نشین و ما علی الرسول الا البلاغ، بالای پیغمبر نیست مگر رساندن دین. تو خود دین برشان رساندی، تبلیغ کردی. والله یعلم ما تبدون و ما تکتمون، ولکن الله میفهمن چیزی را که آشکار و پت میکنن باز قلبشان پیش الله هست. الله باز اون را میفهمه. موضوع دیگی اعتقادی چی هست؟ عدم مساوات مؤمن و کافر در نزد الله، ولو که کافرها اکثریت باشن. و یا هم موضوع فقهی عدم مساوات اشیاء با ارزش و بی ارزش. کسی که نفقه و مصرف میکنه باید در راه الله چیزهای خوب نفقه بکنه. قل برشان بگو یا رسول الله صلی الله علیه و سلم لا یستوی، مساوی نیست، الخبیث و کافران و بیدینا و مشرکا و مرتدها و طیب و انسانهای پاک، اینا با هم مساوی نیستن. به می قسمی که کافر مؤمن مساوی نیست، امی قسم مالهای با ارزش و بی ارزش مساوی نیستن. ولو اعجبک، اگرچه تو را به تعجب پرته، یعنی اعجبک چی معنی؟ یعنی تو را خوش بسازه. ما هل اعجبک در زبان عربی میگه هل اعجبک یعنی آیا خوشت آمد. در زبان عربی اعجبک به معنای خوشت آمد. فهمید یعنی؟ مثلا وقتی که ما در کشور عربی رفتیم باز کلاگی میامد و یگان تا ما رو پرسان میکرد آیا کشور خوشت آمد؟ هل اعجبک لیبیا؟ لیبیا خوشت آمد؟ باز ما ماشاءالله نعم اعجبنی، یعنی خوشم آمد. ولو اعجبک، اگرچه بسیار خوشت بیاید چی؟ کثرت الخبیث، بسیار کافرها زیاد است، بچهای فیلم کافر است، فوتبالرها کافر است، رئیس جمهورهای خطرناک کافر است. از این خاطر ترامپ و فلانی و فلانی و اسرائیل و یهود و نصارای کافر است. ولو که یا زیاد خوشت آمد لکن پیش الله یا دو روپیه ارزش ندارن. فهمید یعنی؟ خب فاتقوا الله، پس بترسید از الله یا اولی الالباب، ای صاحبان قلب سلیم، لعلکم تفلحون، شاید که شما کامیاب شوین، کامیابی نصیب شما شود. یعنی اگر کسی فلاح و کامیابی در چی هست؟ در دوستی و محبت با مؤمنا. اما خوش داشتن کافرا باز در اینجا فلاح و کامیابی نیست. آدم باید خوش نداشته باشه کافره، ولو که بسیار قهرمان هم باشه. دشمن الله هست، دشمن الله هست، دشمن الله ولو که در کرکت تعلم رام شده باشه باید بدت بیاید، ولو که بچه فیلم هم باشه بدت بیاید. چرا؟ دشمن الله هست. نه ولی دشمن الله را من خوش دارم به خاطر از اینکه خوب فوتبالر است. دشمن الله هست. تو دشمن الله را خوش داری؟ اگر مسلمان شد بازو وقت امراش دوستی و محبت بکن. آل بعضی کساس بسیار سوالای بیجای تمام روز ببینید که من یک سوال دارم، با سوالش هم چی است؟ سوالای بیجا و احمقانه میکنن، سوالای بیجای میکنن. الله متعال میگه یا ایها الذین آمنوا، ای مؤمنان، لا تسالوا، سوال نکنید، عن اشیاء، از چیزهایی که ان تبد لکم، اگر آشکار شود برای شما، تسؤکم، خفه میسازد شما را. و ان تسالوا عنها حین، و این که سوال بکنید از آن، حین ینزل القرآن، وقتی که نازل میشه قرآن عظیم شان، شما سوال میکنین، تبد لکم، بر شما آشکار میشه. عفا الله عنها، که چیزایی است که الله عفو کرده شما را از او. والله غفور حلیم، والله متعال بسیار مغفرت کننده هست و حلیم بسیار بردبار است. قد سألها قوم من قبلکم، یقینا که سوال کردن بعضی از سوالا را مردمایی که پیش از امت شما بود، در امتهای یهود و نصارا. ثم اصبحوا بها کافرین، باز مدت که زیاد سوال کرده رفتن، وقتی که جوابش آمد باز کافر شدن. بعضی کساس بعضی سوالا را میکنن که باز جوابش بگی قرار چپ شیشته دیگه. چرا سوال میکنید که باز قرار متچپ شیشتی؟ دیگه موضوع اعتقادی مهم چی است که آیت بعدی بیان میکنه، آیت 103 سوره مائده بیان میکنه که نظرهای شرکی را الله تعالی اصلا این نظرها را الله متعال هیچ شریعت الله نیست. این نظرهای شرکی که مشرکین میکنن، لکن اونا چی میکنن؟ مشرکین به خاطر از این کافر میشن که یکی شرک در نظر میکنن، نظر به مخلوق،
یعنی نظر عبادت است. دو قسم نظر است، یکی نظر توحیدی هست، دیگر نظر شرکی هست. نظر توحیدی که فقط به نام الله گرفته شود و نظر شرکی که به نام غیر الله گرفته شود. چی غیر الله؟ ملائکه باشه، چی پیغمبر باشه، چی زنده باشه، چی مرده باشه، به هر نامی که گرفته شود به غیر الله، این نظر شرکی هست. و عادت مشرکا چی است که این مشرکا بیادب هستند، باز امو عبادت شرکی خود تهمت میکنن سر الله و رسولش. باز میگه گیری الله برای ما گفته، الله متعال میگه که ما جعل الله، نگردانیده است الله متعال این نظرهای شرکی را. نظرهای شرکی چی بود در عصر مثلا جاهلیت؟ که نام افتنیر ابراهیم علیه السلام که دروغ سر ابراهیم علیه السلام تهمت میکردن، سر اسماعیل علیه السلام تهمت میکردن، سر الله تهمت میکردن. ما جعل الله، نگردانند الله متعال یعنی نظر را که شطوری که بحیره چی را میگفتن، یک تعداد شطورایی که گوشایش را نشانی میکردن، گوش از این نشانی میکرد، میگه شطور برای چی است؟ میگه شطور نظری هست. ولا صائبتن، و این شطور دیگه را که آزاد در صحرا میگذاشتن، میگه این شطور نظر است. اینو برای ما الله گفته که قسم شطورها را بیکار بانن، مثل کمیل اوندوا در شارای این که بیری اما تو گوار اما تو آزاد مانده، میگه نظر است برای بت‌های ما. این هم میگه در اسلام نیست. ولا وسیلتن، و دیگه یک قسم گوسفندا را مانده بودن، این گوسفندا چی است؟ میگه به خدمت بت‌ها هست. ولا حامن، و یک قسم حیوانات دیگه بودن که میگفتی از 10 نسل هست، وقتی که 10 نسل داد بعد از او آزادش میکنیم، برای بت‌ها و برای قبرها و برای از اینا میمانیم. ولکن الذين كفروا، الله متعال میگه این نظرهای شرکی که به نام مخلوقات، نه به نام زیارت، نه به نام قبر، نه به نام کدام ملائکه، نه به نام کدام پیغمبر، این نظرها اصلا در اسلام نیست، نه به نام بت‌ها، نه به نام هیچ چیز، اینا نظری به نام مخلوق نیست. ولکن الذين كفروا، لكن الله متعال میگه متاسفانه کسایی که کافر شدن، یفترون علی الله الكذب، افترا میکنن، یفترون افترا و تهمت میکنن، علی الله بالای الله متعال الكذب دروغ را، و اکثرهم لا یعقلون، اکثر از اینا بسیار بیعقل هستند، قرآن نمیفهمند، ابراهیم علیه السلام نمیشناسن، اسماعیل علیه السلام نمیشناسن، پیغمبرای موحد و یکتا پرست نمیشناسن، از این خاطر از بیعقلی خود این کارا را میکنن. و اذا قیل لهم تعالوا، یک عادت دیگه، یک علت دیگه موضوع اعتقادی، عادت جاهلا را که قرآن معرفی میکنه پیش الله. جاهل کی است؟ کسی که معبود خود پدرای خود گرفته، بسیار چی است؟ بسیار دیگه می رواج پرست است. این از پدرای ما مانده، این از مادرای ما مانده، این رواج ماست، این عادات پدرای ماست، پدر کلانای ما این کار کردن. این الله متعال میگه کسی که این عادات پدرها را میگیره، پدرای بیدینه که اونا خودشان دینه نمیفهمیدن، رواج از اینا را میگیرن، این عادت جاهلیت است، پدر سالاری. و اذا قیل لهم، و هنگام قیل گفته شود بر این مردم های جاهلیت مشرک بیدین، تعالوا بیاین الا ما، با آنچه که انزل الله نازل کرده، و آنچه که و الی الرسول، و بیاین پیش رسول الله صلی الله علیه و سلم. وقتی بر از ما گفته بیاین پیش قرآن، بیاین احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم، ما ببینیم قالوا، این مردمای جاهلیت چی میگن؟ حسبنا ما وجدنا علیه آباءنا، کافی است بر ما چیزی که پدرای ما کردن، ما نمیتونیم. شما از کجا شدین که آمدین قد سال دیگه قرآن نبود، سنت نبود، این کارا را اینمی از پدرای ما، از پدر ما اینمی شرکیات و کفریات، اینمی نظرها و اینمی گپا مانده. حسبنا، کافی است برای ما آنچه که وجدنا علیه آباءنا، پدرای ما را. الله متعال میگه چی میگه؟ الله متعال میگه اولو کان آباؤهم لا یعلمون شیئا ولا یهتدون. فکر کنین، اولا کان آباؤهم، آیا تو نبود که همین پدرایشان، همین مادرایشان، همین مادرکلانا و پدرکلانایشان لا یعلمون شیئا، قرآن از روی خوانده نمیتونستن. شما خودتون بابا کلانایتون یک دفعه تجربه کنین، قرآن اگه از روی خوانده تونست است، در یک سوره فاتحه 20 جای غلطی میکنه. باز خودش هم میگفت بخینی آذان بده، نه 11 جای در آذان کفر است، 11 جای در آذان کفر است. انا لله، در حالی که در آذان کلش توحید است. الله اکبر میگه توحید است، الله بزرگ است، توحید است. اشهد ان لا اله الا الله، توحید است، توحید ربوبیت است، الوهیت است، کلش در آذان است. یا میگه نه در آذان 11 جای کفر است. این الله متعال میگه که این مردم از پدرای خود پیروی میکنه، او پدرایی که تو کافر بودن که پیش مجسمه لنین رکوع و سجده میکردن، تعظیم میکردن، پیش لنین سجده میکردن، پیش
فوتبالرایش پیش مجسمه یوکوهاما رکوع میکنه. پرسانش کنید ریش سفید شده. والا یک دفعه ژاپن رفتم، چی کردی؟ یک مسابقه بود. باز چی کردی در مسابقه؟ اول که میرفتیم تو کله خدا پایان کردیم، گفتیم چی کاراتم تو کله خدا پایان کردیم پیش مجسمه چی؟ مجسمه اونمو بت‌هایی که امی سپورت ها رو چی کرده؟ کشیده. حتی کلمات کفری هست. باز میگه والا پدرای ما میره بسیار چیز داشتن، پدرای ما. اولو کان آباهم، الله متعال میگه آیا چونین نبود که پدرانشان لا یعلمون شیئا، هیچ چیز نمیفهمیدن، نه از قرآن معلومات داشتن، نه از سنت معلومات داشتن، نه از کتاب تورات و انجیل معلومات داشتن، نه هم از عقیده ابراهیم علیه السلام معلومات داشتن. ولا یهتدون، و اونا هدایت هم نشده بودن، خودشان در کفر مبتلا بودن. چیست علامت کفر پدرای ما؟ مثلا در افغانستان علامت کفر پدرای ما و شما که تاریخ 5000 ساله داریم، ما و شما تاریخ 5000 ساله داریم. 1400 سالش اسلامی است، چند سالش کفری میمانه؟ 3600 سال کفری هست. این پدرکلانان ما که 3600 سال کافر بودن، علامت کفریشان چی بود؟ دلشان یخ نکرد که بتکای خرد خرد جور کنن، رفتن یک کوی کلان در بامیان بستک سنگ کوره بت جور کردن. این علامت چی هست همین بت بامیان؟ علامت کفر است نیست؟ علامت کفر است. این مجسمه هایی که در موزیم هست، در این موزیم ها گذاشته شده است، این علامت چی است؟ آثار تاریخی کافرها هست. آثار تاریخی کافرها هست. الله متعال میگه اینا هدایت نشده بودن، خودشان بت پرست بودن، آتش پرست بودن. یا ایها الذین آمنوا، ای مؤمنان. بعضی مسلمان ها وقتی که وظیفه ایمانی خدا آمنو و عملوا الصالحات و تواصوا بالحق و تواصوا بالصبر انجام میدن، باز میبینه که بعضی مردم کافر شدن، بیدین شدن، جگرخون میشن. الله متعال میگه جگرخون سر کافرها نشین، شما وظیفه تان انجام بتین، دعوتتان بکنین. او را که الله خواست هدایت میشه، او را که الله نخواست الله او را رانده بود هدایت نمیشه. سر زوی جگرخون نشو. یا ایها الذین آمنوا، ای مؤمنان، علیکم انفسکم، لازم از بالای شما نفسهایتان که خودتان ایمان داشته باشین، اعمال صالحه داشته باشین، دعوت به حق به توحید داشته باشین، دعوت به صبر داشته باشین. لا یضرکم، وقتی که شما خودتان همین شرایط ایمانی و اعتقادی در وجودتان باشه، لا یضرکم، شما را ضرر رسانده نمیتونه، ضرر نمیرسانه. من کسانی که ضل گمراه شدن، اذا اهتدیتم، وقتی که شما خودتان هدایت شده باشین. الی الله مرجعکم جمیعا، الی الله، به طرف الله هست، مرجعکم، بازگشت شما، جمیعا، تمامی. فینبئکم، پس خبر میدهد شما را بما کنتم تعملون، به آن چیزی که شما عمل میکردید. باز الله هر کسه محاسبه خودش میکنه که تو خودت چی کردی، در خسران هستی یا نیستی. والعصر ان الانسان لفی خسر، خواندی یا نخواندی. الا الذين آمنوا وعملوا الصالحات، شرایط وجود است. یا ایها الذين آمنوا، چی میگن؟ مسئله شهادت است، یک موضوع فقهی هست. شهادت در سفر که است، مثلا وقتی که یک نفر وصیت میکنه در سفر. یا ایها الذين آمنوا، ای مؤمنان، شهادت بینکم، شهادت در میان شما، اذا حضر احدکم، وقتی که برسد بر یکی از شما، چی برسه؟ الموت، مرگ. یعنی احتضار چی رو میگه؟ وقتی نزدیک جان کندن و مریضی مرگ تو را که میشه. حین الوصیت، وقتی که شما وصیت میکنین دمی نزدیکی مرگتان و شما در سفر هستین، چی کنین؟ اثنان ذوا عدل منکم، دو نفر از مردمایی که عدالت داشته باشن، منکم، از جمله شما، یعنی منکم یعنی از مسلمان ها باشن، این شاهد بگیرین. خب اگر مسلمان نیافتیم، در این سفر تجارتی که ما کافرها بود، میگه در این سفر مشکل ندارد، اواخران، یا دو نفر من غیرکم، غیر از شما، یعنی اگر مسلمان نباشه میتونید شاهد بگیرید در وصیتت. ان انتم ضربتم فی الارض، اگر شما رفتین سفر کردین در زمین، سفر تجارتی، فی الارض، در زمین، فاصابتکم، رسید به شما، مصیبت الموت، مصیبت مرگ، تحبسونهما، که شما اونمو دو نفر شاهدا را حبس میکنین، نگه میدارین، من بعد صلات، بعد از نماز، باز اردوی از اینا قسم یاد میکنن، بالله، بر الله، بر نام الله. ان ارتبتم، اگر شما شک کردین این کارا بکنین که لا نشتری به ثمنا، که ما در مقابل شهادت خود نمیگیریم ثمنا، پول. ولو کان ذا قربا، اگر چی از اقارب ما باشه. ولا نکتم، و قسم بخوره که ما پنهان و پوش نمیکنیم، پنهان نمیکنیم، شهادت الله، شهادتی که الله بر ما وظیفه داده. ان اذا لمن الاثمین، باز ما در اون صورت در جمله گناهکارا میشیم. خب اگر این دو نفر شهادت دادن که این نفر در این چیز وصیت کردن، پسان چی شد؟
کدام مشکل پیدا شد، حالا میگه 2 نفر شاهد از اقارب متوفا بیاین سر از اینا شهادت بدن که یا شهادتشان دروغ است اگر کشف کردن. فاین عثر، پس اگر حاصل کردین، اطلاع حاصل کردین علی انهما، بر این که همین 2 شخص استحقا اثما، اردویشان مرتکب چی شدن؟ استحقا اثما یعنی مرتکب گناه شدن، مستحق گناه شدن یعنی مرتکب جنایت و گناه شدن، یعنی شهادت دروغی دادن. فآخران، پس 2 نفر شخص دیگه یقومان استاده شوند مقامهما، در جای امی 2 نفر شاهد، من الذین، از جمله کسانی که استحق علیهم، مستحق شدن، یعنی در جای امی 2 نفر گناهکاری که به دروغ شهادت داده بودن 2 نفر دیگه بیاین علیهم، بالا از اینا استاد شوند، الاولیان، 2 شخص در جای امی 2 شخص اولی، یعنی من الذین فآخران، پس 2 شخص دیگری یقومان استاده میشن مقامهما، در جای ازمی 2 شخص، من الذین، از کسانی که استحق علیهم الاولیان، دمو جایی که یا از کسانی که مستحق شدن علیهم بالایشان الاولیان، یعنی 2 شخص اولی، یعنی به عوض 2 شخص اولی 2 شخص دیگه بیاین و اونا چی کنن؟ شهادت بدن که یا دروغ میگن. فیقسمان، پازمی 2 نفر شاهدی دومی قسم میاد بکنن بالله، به الله، به نام الله، لشهادتنا احق، که بگوین شهادت ما حقیقت به حق نزدیکتر است، لشهادتنا، یقینا که شهادت ما احق و به حق نزدیکتر است، من شهادتهما، از شهادت او 2 شخص اولی کردن. و ما اعتدینا، و تجاوز نکردیم، ان اذا و ما اعتدینا، و آنچه را که ما تجاوز کنیم یا ما تجاوز اگر نکردیم و اگر ما کدام غلطی بکنیم، ان اذا لمن الظالمین، باز ما در جمله ظالمان می باشیم. ذلك ادنا ان لا یأتنا، ذلك ادنا، میگه امی عمل کرد شما بسیار نزدیک است، ان یأتوا بشهادتی، که اینا شهادت بتن علی وجهها، به شکل درست، او یخافوا، یا بترسن، ان ترد ایمان بعد ایمانکم، که رد کرده شود قسمهایشان بعد از قسمهای شما. واتقوا الله واسمعوا، و بترسید از الله، واسمعوا، و گوش بگیرین به آنچه که الله متعال بیان کرده است. والله لا یهدی القوم الفاسقین، و الله هدایت نمیکنه قوم فاسقان را. یا معال یک موضوع اعتقادی را بیان میکنه، اون موضوع فقهی هست، باز اگر کس بیشتر معلومات میخواد این مسائل شهادت و گپا، او باز مربوط به کتاب‌های فقها میشه و احادیث را تشریح کرده میشن که به احادیث رسول الله صلی الله علیه و آله و کتاب‌های فقهی مراجعه داشته شود. عالم سر موضوع اعتقادی دیگه که از جمله موضوعات اعتقادی بسیار مهم است و چی است که پیغمبرها با الله بسیار ادب داشتن، هم در دنیا و هم در آخرت. همیشه ادب چی میکنن؟ مراعات میکنن. و یکی از بیادبی ها در مقابل قرآن و سنت است که آیات قرآن به خاطر چی ما و شما ترک بکنیم؟ به خاطر زنگ تلفنی نمیخیستن در بین تلفن جواب گفتن و پس آمدن و در مجلس یک دفعه برای در چی کن، یعنی کلش در بیادبی ها حساب میشن. پیغمبرها بسیار ادب داشتن، صحابه بسیار ادب داشتن. در حلقات درس آدم باید بسیار با ادب باشه، در مقابل قرآن و سنت انسان بسیار با ادب باشه. یک نفر ببینید که نیم آیت قرآن است از وحدانیت الله گپ زده میشه، عاجل مجلس قطع میکنه، میخیزه میبره، باز به این مرض شرک خودش هم شاید یک وقت مبتلا شود، وقتی که بیادبی در مقابل درس میکنه و قرآن و سنت میکنه. الله متعال میگه یوم یجمع الله، شما ببینید که پیغمبرها چقدر با ادب بودن. یوم، در روز قیامت، روزی که یجمع الله، جمع میکند الرسل، تمام بنده هایش که پیغمبرها هستند. این پیغمبرایی که بنده هایش هستند تمام از اینا را الله جمع میکنه، چون الله مالک چی است؟ دنیا و آخرت، مالک آسمان ها و زمین و مالک متصرف الله هست. کل از اینا را الله جمع میکنن. وقتی که اینا را الله جمع میکنه، فیقول، باز الله متعال از پیش از اینا پرسان میکنه، ماذا اجبتم، که شما چه قسم اجابت شدین؟ آیا مردم درست شما را اجابت کردن یا نکردن؟ پیغمبرها چون بسیار ادب دارن میگن قالوا لا علم لنا، یا الله ما هیچ علم نداریم، ما علم نداریم. انک انت علام الغیب، یا الله تو عالم الغیب هستی، تو بسیار عالم هستی. علام یعنی بسیار عالم هستی یا الله، تو بمی تمام امور غیبی که مردم چی کردن ذره ذرهش خودت یا الله میفهمی. اینا با بسیار ادب چی میکنن؟ چیز خدا بر الله بیان میکنن. حال موضوع دیگه را میای برای ما و شما درس میده که امی مخلوق بودن عیسی علیه السلام الله بیان میکنه. موضوع اعتقادی است. میگه عیسی علیه السلام مخلوق الله بود. چرا؟ پسر مریم بود، نه پسر الله. دیگه موضوع را بیان میکنه که معجزاتی که بر از او داده شده، تمام معجزاتی که برای عیسی علیه السلام داده شده، خود عیسی علیه السلام میگه که به اذن اجازه الله است. و الله میگه این کارا را از دل خود عیسی علیه السلام کرده نمیتونست.
عیسی علیه السلام نمیتونست که مرده را زنده بکنه مگر به اجازه الله. معجزه الله بود. چون این کار الله هست، برای پیغمبر یک کار خارق العاده را میتن. از این خاطر شما عقیده داشته باشین که پیغمبرها از دل خود چیز کار کرده نمیتوانست. آنچه که کرده به اذن و اجازه الله متعال کرده. صاحب قدرت الله هست. اذ قال الله، در روزی که الله متعال وقتی که الله متعال میگه بر عیسی علیه السلام یا عیسی ابن مریم، ای عیسی پسر مریم، اذکر یاد کن. چی را یاد کن؟ نعمتهای مرا علیک بالای تو و علی والدتک و بر مادرت، که من اینقدر نعمتها را برای تو دادم و بر مادرت بسیاری چیزها را دادم. نعمتها را خود عیسی علیه السلام پیغمبر الله بود و مادرش ولی از اولیاء الله بود. و علی والدتک و به مادرت اذ ایدتک، وقتی که من تو را تایید کردم به روح القدس توسط جبریل علیه السلام. تو یک انسان عادی بودی، لکن وقتی جبریل علیه السلام بالای تو نازل شد، آمد پیش تو به یک پیغمبر مبدل شدی. تو را بر تو نبوت آمد. تو کلم الناس، تو سخن میگفتی به همراه مردم. فی المهد، حتی در گهواره قدرت الله رسید که تو را در طفولیت و در گهواره سر سخن آورد. و کهلا، و همچنان در بزرگی، یعنی عیسی علیه السلام در 30 سالگی فوت کرده. عیسی علیه السلام کهل که استعمال شده، علما میگن که عیسی علیه السلام دوباره به زمین میآید تا وقت زنده باشه که کهولت یعنی سن شیخوخیت و پیری. چه وقت شیخ میشه آدم؟ در سنای 60 سالگی و 70 سالگی. یعنی عیسی علیه السلام همین قدر باز پیر میشه، باز از دنیا میره. و اذ علمتک، و وقتی که من تعلیم دادم تو را عیسی علیه السلام. چی را بر تو تعلیم دادم؟ الله میگه من تو را تعلیم دادم الکتاب، کتاب که بالای تو نازل شده بود که چی بود؟ او انجیل بود. و الحکمت، و همون سنت ها و روش های تو را بر تو یاد دادم. و التورات، تورات هم بر تو تعلیم دادم. و الانجیل، انجیل. و اذ تخلق، و هنگامی که تو خلق میکردی، می ساختی. خلق کردن عیسی علیه السلام به معنای ساختن است. اینجا خلق به معنای ساختن است. من الطین، تو از گل چی می ساختی؟ که هیئت الطیر، مانند یک پرنده می ساختی. به اذنی، به اجازه من. ای به اجازه کی کار میکرد؟ به اجازه الله. فتنفخ فیها، باز دو پف میکردی یا چی میکردی؟ فتکون و طیرن، باز اینمی پارچه گله که تو را ساخته بودی او چی میشد؟ طیرن، به یک پرنده حقیقی مبدل میشد. به اذنی، به اجازه من. الله برش میگه. و تبرئ، و دیگه معجزه تو چی بود؟ که تو تداوی میکردی الاکمه، نابینای مادرزاد را. و الابرس، و مرض پیس را، که در اون وقت تو که طب بسیار پیشرفت کرده بود، دکترای طبی کارها را کردن نمیتونستن، لکن معالجه ابرس، اکمه و ابرس، نابینای مادرزاد و مرض پیس به چی بود؟ به اذنی، به اجازه ما بود. عیسی علیه السلام قدرت الله هست. و اذ تخرج الموتى، و وقتی که تو خارج میکنی الموتى، مرده ها را، به اذنی، به اجازه ما. پس اینی چیزا را که عیسی علیه السلام میکرد معجزات عیسی علیه السلام بود. معجزات دیگه پیغمبرها نیست. از این خاطر دیگه کسایی کار کردن نمیتونن، حتی پیغمبرها، چرا که هر پیغمبر معجزه خاص خود داشت و این الله برش اذن کرده بود. حالا بعضی کسا که میرن پیش مخلوقات که به ما بچه بده، دختر بده یا مرا شفا بده، آیا الله بر از اونها اجازه را داده؟ کو که اجازه داری؟ در قرآن گفته که فلانی قبر میتونه زردی تو را ببره، فلانی قبر میتونه که مثلا چشم نابینای تو را بینا بکنه و از که سخی جان میتونه از کرامات خود کور بینا کنه. آیا هست؟ این خود کلش معجزه عیسی علیه السلام است و او به اجازه الله شده. آیا سخی جان معجزه داشت؟ فکر کنید اعتقادات باطله که بسیاری کسات به این مبتلا هستن. صحیح نه؟ و اذ تخرج الموتى، حتی عیسی علیه السلام بیرون میکرد مرده ها را، بیرون میکردی ای عیسی علیه السلام مرده ها را به اذنی. این کلش به اذنی، به اذنی به حساب چی است؟ که عقیده ایتان از قرآن درست بسازین که کارها را پیغمبر خودش نمیتونه، بلکه به اجازه الله میشه. معجزه پیغمبر است. وقتی که معجزه از پیغمبر است، باز دیگه کسی معجزه را نداره. شما این تهمت ها را سر الله نکنین. کسی کارا را میکنه افترا و تهمت سر الله میکنه و من اظلم، و باز الله میگه کی ظالم تر نسبت به کسی که افترا میکنه، تهمت میکنه سر الله، سر پیغمبر. متوجه هستین؟ و اذ کففت، و هنگامی که الله متعال میگه من شدم بنی اسرائیل عنک، بنی اسرائیل میخواستن مثل دیگه پیغمبرها واره عیسی مسیح علیه السلام هم به قتل برسانن، میخواستن بکشنش.
الله متعال میگه من مانع از اونها شدم، از بنی اسرائیل ان که از جئتهم وقتی که آوردی برایشان بالبینات معجزات آشکار را. فقال الذين كفروا، باز گفتن کسانی که کافر شدن منهم از ایشان، ان هذا الا سحر مبین. اونا بنی اسرائیل عیسی علیه السلام هم قبول نداشتن، اونا را گفتن که سحر است، جادو هست، این جادوی آشکارا هست. و اذ اوحیت الی الحواریین، الله متعال میگه وقتی که من الهام کردم به کی؟ وحی اینجا به معنای الهام است. الی الحواریین، به حوارین یا صحابه عیسی علیه السلام، کسایی که دوستا و یارا و شاگردای عیسی علیه السلام حوارین میگفتن. ان آمنو بی و برسولی، بر از اینا گفتم شما به من ایمان بیارین. اول باید ایمان انسان به الله بیاره و باز به رسولی و به پیغمبر من ایمان بیاره. قالو گفتن آمنا، ایمان آوردیم، و شهد باننا مسلمین، و شاهد باش که ما مسلمان ها هستیم. اذ قال الحواریون، وقتی که حواریون گفتن یا عیسی ابن مریم، ای عیسی پسر مریم، هل یستطیع ربک، آیا میتواند رب تو پروردگار تو ان ینزل، این که نازل کند علینا بالای ما مائدتا، یک دسترخوان. یک دسترخوان از کجا نازل کنم؟ من السماء، از آسمان. قال، گفت عیسی علیه السلام اتقوا الله ان کنتم مؤمنین، اتقوا الله، از الله بترسید، مطالبات بیجای نکنین اگر شما مؤمنان حقیقی هستین. قالوا، گفتن حواریون گفتن که نرید و ما میخواهیم ان ناکل منها، که از او بخوریم، یک دسترخوان معجزه بیه که ما از او بخوریم، و تطمئن، و خوب مطمئن شود قلبهای ما، و نعلم ان قد صدقتنا، و ما بفهمیم یقین کنیم که تو بر ما راست گفتی، و نکون علیها من الشاهدین، و باز ما بالای از شاهد باشیم. قال عیسی ابن مریم، آلی موضوع اعتقادی دیگه که پیغمبرها از دل خود چیزی کرده نمیتونستن، خود پیغمبرها با صفات الله و با نامهای الله به الله توسل میکردن. آل عیسی علیه السلام توسل میکنه بدون نام الله که یکی اله هست و دیگهش رب است. قال عیسی ابن مریم، گفت عیسی پسر مریم که بچه مریم بود، بچه الله نبود. کسی که عقیده خود از قرآن میگیره عیسی را پسر مریم میگه، نه پسر الله. پسر الله گفتن مریم ای کفر است. آل عیسی پسر مریم خودش دست دعا را بالا میکنه، توسل میکنه، میگه اللهم یا الله. اللهم این میم که است عوض است از یا. مثلا ما شما بگیم یا الله، یا الله، یا را از اولش حذف کردن، در آخرش چی را آوردن؟ میم آوردن. پس یا الله و اللهم اردوش یک معنا هست. اللهم یا الله، توسل به نام تو میکنم که تو الله هستی، تو خالق آسمان ها و زمین هستی، تو قدرتمند هستی. ربنا، ای خالق ما، که تو رب ما هستی، خالق ما هستی، روزی دهنده ما هستی، شفا دهنده ما هستی. آل مسئله روزی هست. عیسی علیه السلام دیگه چی میگه؟ میگه اللهم ربنا، ای الله که تو رب ما هستی، که تو روزی دهنده ما هستی. انزل علینا مائدة من السماء، نازل کن یک دسترخوان از آسمان. تکون لنا عیدا، که بر ما عید باشه، لاولنا، مثل عید واره باشه، هم بر اولی ما و آخرنا و هم بر آخری ما. و آیة منک، و یک معجزه باشه از جانب تو که شاگردای ما خواسته. وارزقنا، و روزی نصیب کن ما را، و انت خیر الرازقین، و تو بهترین رزق دهنده ها هستین. قال الله، گفت الله متعال اینی منزلها، الله متعال گفت که من ایره نازل میکنم این دسترخوان علیکم بالای شما. لکن فمن یکفر، باز اگر کسی کافر شود بعد از اینکه معجزه را ببینم، یکفر بعد و بعد از این منکم از شما، فانی اعذبه، باز ما اتو ایره عذاب میکنم که لا اعذبه احدا، اعذبه عذابا، ما اتی عذاب برازی بتم که لا اعذبه احدا، که ما عذاب نکردیم هیچ یکی را من العالمین، از مخلوقات را، با سخت اونا را عذاب میکنم. و اذ قال الله، و گفت دیگه، گفت یا الله، و اذ قال الله یا عیسی. آل دیگه چیز را بیان میکنه، یک موضوع اعتقادی بسیار مهم دیگه را بیان میکنه که در روز قیامت کسانی که در قسمت نبیین، صدیقین، شهدا و صالحین و اولیاء الله افراط میکنن، صفات الله را بر از اونا میتن، سر از اونا تومت میکنن که اونا بر ما گفته بود بیا در قبر ما سجده کن، بیا ما بر دختر میتون، بیا ما بر پسر میتون، بیا به نام ما عوض که عبادت نظر به نام الله بکنی به نام ما بکن. اینی گپا و تومت هایی را که اینا سر اولیاء الله و سر پیغمبرای الله میکنن، الله متعال باز اینا را رسوا میکنه. چه قسم رسوا میکنه؟ عیسی علیه السلام
استاد میکنه که میگه عیسی پسر مریم تو برای مردم میگه پاره گفته بود، یا میگه نه دروغ میگه کل از اینا. باز استاد میکنه دیگه پیغمبره که سر از او تهمت کردن، آیا تو گفتی از اولیاء الله؟ استاد میکنه که ای دوست الله ای ولی، آیا تو برای اینا گفتی که یا بیند قبر تو رکوع بکنن، سجده بکنن، نظر به نام تو بکنن، به عوض از اینکه الله قریب است به الله رجوع بکنن، پیش تو بیاین و باسترا وسیله بسازن ما نعبدهم الا لیقربونا، که ما ری به الله نزدیک میکنن. این کارا را این تهمتا را میکنن که باز اگر توحید بیان کنی باز اینا میگه که این شما اولیاء الله را دوست ندارین. یکی محبت اولیاء الله هست که هر مسلمان باید اولیاء الله را دوست داشته باشه و در رأس اولیاء الله کی است؟ پیغمبرها هستند. و یکی است که افراد در اولیاء الله هست که بازو ولی الله را و پیغمبر الله را صفت الله را برش بیتی، بری کارهای شرکی را بکنی، باز اینا را الله متعال میگه من رسوا میکنم. این رسوا نمودن کسانی که در مورد انبیا و اولیاء افراد میکنن و اونا را صفات الله را، افعال الله که باید بر الله شود، اونا را به او نسبت میتن. و اذ قال الله، و هنگامی که گفت الله متعال، یعنی اینجا قال الله یعنی اذ که آمد ای باز مضارع میشه، یعنی و اذ هنگامی که قال الله ای یقول الله، چرا اذ که داخل شد اذا و اذ یا باز این مضارع میسازن. و اذ و هنگامی که میگوید قال میگوید الله متعال یا عیسی ابن مریم، ای عیسی پسر مریم، استادش میکنه در روز قیامت، انت قلت، آیا تو گفتی للناس بر مردم که اتخذونی بگیرین مرا و امی و مادر مرا الهین، دو تا معبود، مجسمه های ما را جور کنین، بر از اینا سجده بکنین یا قبرهای ما را پرستش بکنین من دون الله، بغیر از الله. قال عیسی علیه السلام در جواب میگه سبحانک، پاکیست را، یا الله ما یکون لی، نیست مناسب بر من ان اقوله که من بگویم ما آنچه که لیس لی بحق، که من او حق ندارم، من حقی گپ نداشتم که بگویم دیگه، من این گپ که من حق ندارم که بگویم، من هیچ وقتی گپ نمیگم. ان کنت قلته یا الله، اگر من را گفته باشم فقط علمته، تو خو میفهمی، تعلم ما فی نفسی، یا الله تو عالم الغیب هستی، آنچه که در قلب ما، در نفس ما، در وجود ما هست او را تو میفهمی. ولا اعلم ما فی نفسک، و ما علم غیب ندارم، نمیفهمی یا پروردگار آنچه که پیش تو هست، در نفس تو هست. انک انت علام الغیب، یا الله تو عالم الغیب هستی، تو میفهمی که ما این گپا را نگفتیم، اینا خودشان سر ما هم تهمت کردن، سر تو هم تهمت کردن، سر دیگه اولیاء الله هم تهمت میکنن، یا الله اینا کلشان است. ما قلت لهم، یا الله ما خبر از اینا نگفتیم، الا ما امرتنی به، مگر آنچه که تو به ما امر کردی. چی امر کردی یا الله؟ انا اعبد الله، که شما تمامتان عبادت بکنین الله را، تمام عبادت ها را خاص بر الله. ما برشان گفتم که شما عبادت بکنین الله را، که کدام الله را؟ او الله ذات است که ربی، هم رب ما هست، ما بندهش هستم، و ربکم، و همچنان رب شما هست، شما بندهش هستید. و کنت علیهم شهیدا، و ما بودم بالایشان شاهد، حاضر، ما دمت فیهم، تا وقتی که ما در میانشان بودم. فلما توفیتنی، وقتی که مرا بالا بردی به طرف آسمان ها، کنت انت الرقیب علیهم، پروردگارا ذات رقیب، مراقبشان در شب و روز، در هر لحظه و در هر جای شما بودین. و انت علی کل شیء شهید، یا الله تو بر هر چیز شاهد هستی. آل عیسی علیه السلام ادب میکنه، میگه دلت پروردگار اختیار از خودت است، جزا میتیشان یا میبخشیشان، خودت تصمیم گیرنده هستی یا الله، قاضی خودت هستی، قضاوت کننده خودت هستی یا الله. ان تعذبهم، اگر عذاب میکنی آنان را، فانهم عبادک، یقینا که اینا بنده های تو هستند. و ان تغفر لهم، و اگر مغفرتشان میکنی، فانک انت العزیز الحکیم، پروردگارا تو هم غالب هستی و هم با حکمت هستی، هر کار که میکنی خودت پروردگارا قدرتمند هستی، قدیر هستی. انال منفعت صدق در عقیده و عدم افراط و تفرید در شان انبیا چی فایده میکنه؟ قال الله هذا یوم، الله متعال میگه اینی روز قیامت روزی است که ینفع الصادقین، منفعت میکنه برای صادقین، صدقهم، راستگوییشان، کسایی که پیغمبرها را صادقانه به نحیث پیغمبر شناختن، در حقشان افراط و تفرید نکردن، اینی روز باز به دردشان میخوره. کسایی که اولیاء را حقیقتا دوست داشتن لکن صفات الوهیت بر از اونها ندادن، در شأن اولیاء الله افراط و تفرید نکردن. بعضیا افراط میکنن، اونا را صفات الله را برشان میده، بعضیا تفرید میکنن، بیادبی میکنن. انسان مسلمان موحد یکتا پرست نه افراط میکنه و نه تفرید میکنه، محبتشان در قلب خود داره، من حیث مخلوقات الله، صفات الله را بر از اونها نمیده. الله
الله متعال میگه هذا اینمی یوم روز است که ینفع الصادقین که منفعت میکنه برای صادقین صدقهم راستی و صداقتشان لهم جنات تجری من تحت الانهار برشان جنات است که جاری میباشه زیر از اون نهرها خالدین همیشه میباشند فیها در آن ابدا برای ابد و ابد رضی الله عنهم الله متعال از اینها راضی میباشه و رضوا و اینها هم راضی میباشند از کی از الله متعال سبحان الله ذلك الفوز العظیم اینمی فوز بسیار بزرگ است از این خاطر الله رد شرک در تصرف میکنه چرا کسایی که افراط و تفریط میکنن در تصرف الله مخلوقات شریک میسازند صفات الله را برازو میتن الله متعال میگه که لله خاص برای الله هست ملک السماوات والارض مالکیت آسمان ها و زمین یعنی مالک متصرف آسمان ها و زمین الله هست و ما فیهن و هر چیزی که در این آسمان ها و زمین است تمام از و هو علی کل شیء قدیر و الله متعال بر همه چیز قدرتمند سبحانك اللهم و بحمدک اشهد ان لا اله الا الله و استغفرك و اتوب الیک